خانم ولش کردم زنگ نه خب درخواستی که بینندگان عزیز از ما داشتن داخل هر ویدیو در حد 1 دقیقه یا 30 ثانیه به طبیعت فیلم برداری کنیم سیشون، چون بینندگان گفتن داخل ویدیو یکم هم به طبیعت فیلم برداری کنیم. ما هم به خاطری که بیننده ناراحت نبونه و دست ما آزرده خاطر نبون چند دقیقه هم به طبیعت ستون فیلم برداری کنیم تا قسمت بعدی. خدا را به شمای بزرگ میسپارم، شما را به خدای بزرگ میسپارم. فعلا خداحافظ. ما خوش آمد. امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. شما شاهد کرزاق خان ما یه مقدار وسیله سنسی برا کنم لباسش اندام خیلی دود. حالا برم شنسیش کنم در ساعده در وضعیت تا امروز رفتم داخل شهر لباسش اندام بدوز بردم شنسیش. زهرا کارش گیره نیسته کلونه زهرا برو والی هینه برم همی وسیله لبنه مجل برانتش. سلام خوبی سلامتی ممنون سلامت چی کنی؟ هیزم آورد ایره خیزم ناشه نه شاخه درختای بری ها او بالا هیزم آماده ای رو جمع نه این هم او بالا من رفتم داخل کلبه نمیده دادیم صدا اره را متعرضی نرسته اره کی نه من بون میشه دستفانی چون شاید به خاطر این صدا اره کیمه در جنوب من یه مقدار وسیله سمسی تا اون باید دستانشون داخل کلبه گم شهر رفته بود زای دیری و لباسلت هم بردن خیوطی درست چون سوی نامشون داخل میده برست سیسی کن لازشون کن مناسب خوبه یا نه بس دو همین اندازه که دامت بی کردشو شهر او رو او پسر هم فکر کن را سربازی ها را سر خدمت داشتن ها به نام میشنارم زنیت بزرمه نه امروز نمیره اصلا حتما رفته من هیچی خواهم امروز شده رفت خواهیشو هم برای بهتر شرشنده و بود من ازیتی شده اینو اول میری بهتر بیره خب نه اینا خوشوانسی اصلا یه چی دو من بی نو من مثلا تنه راضی کنن خوشوانسی ملک اندر به او شد دیشه راضی که بیومد سنجه دفعه همه خوابات ازدواج کنه گوشی صبح خشیاد دیگه ما با خون صاحب همه چیه بونده دیشه هم قبول دار نه تا صبح اون اردنه اومد خدا شکر دقیقه سنده نیور دارد برای خدمت هم دقیقش 2 ماه طول کشید تا بخواب یا مرخص مگه اگه چه دیش برای بهوش مجبور کنی بیا سنده وردار یه چی دوری بخواب
میخوای کار نترسانسید پیدا کنم این جایل و هم فکر کنم بچینی پیل زیادی نبکن ما اگه چیزی بلدی مثلا اگه بلدی چیزی درست کنی حالا هرچی که خود دونی بگو تمام وسیله شه بسونم سید درست که بفروشه حداقل ایتری بسونی پیلوری وسیله شه بسونی ها طوری نیست در حد یکی بسونی بفروشی خوبه چون تو کل بته همچه خوف ناره نیو ببره جای کار کن ولی دیر راحتی بشی نمیره درست کنی بهتره حالا ما قبلا شالی دونستم بافم بهتری میله و یا کاما بسونی باید اون مورسی مثلا دستبند چی اینی که نمیده تو دستبند باشم همین خروزیه خان یا بچه سوال دستبند خان اوابی مثلا ایره مدی من هم دوار بچه باشه حالا بعدا هم بگه قشنگ چی قاطم و یادداشت کنم برم شو خیلی کار خوبی کنی ایتونو اینو درامشو بهتر بود میبخو درامشو زیاد بود ولی نه سی شرایطت بهتره تا ایره چه بود داخل کل بچه قفل ناشته بود یا ببره جای کار کن کل به مردم هم خب نیو با قفل زنیدمش یا کسی جا کل به ما قفل زنیدمش همه حس سیدو بچه اجازه حالا شاید بیا ناراحت بود روشنی بود نه باز نه با هر دوری رو بی یه جای خورده نفت جور کنم برم سید داره زیادی کنم چون حالا درست الان ترس روشنی ولی یه شو که بارون یه چی بزنه به مکافات روشنش خیلی پول هسته که باستن نه زیاد نه آشنا بی نه چه خیلی کنم دست میشه هم خیلیه نه آشنا بیده تخفیف هم ده حالا برای سیلی شکر منم مثلا سید خوبه من علاقه منم خوبه نیستم در خونه ولی این شکر درست شکر باش رفت حواسته تش بود مورد واسه معوض باش بوده آتیش هم خاموش بی روشنشان سید باش بابت لباسه رنگ دست در نکنه یه رو سری و رنگشو بیره خیلی خوب یه رو سری بعد رنگ سری لباسه نه خواهش که خاله اگر خواستی یه رو سریع میستم نیستید باشه بسترم باش دیوان هسته یا روچی؟ حالی ها نمیستم سید در دوش چه اشکنان شو من تو رو بمرم البته نسیم شو خوابه اونه خمونه وردم شو خواهش چون یا بسته زیاد تو بی بسته چون 6 تا داخل شونه مهمونی چی هم خواهید وقت نیاست تشکن نوری که بیایی رو سرت بزنی های قرار بیل بیاری ده نامدی خواسته خود فلاستی نامدی چه کنی سری با بیل جل بیل سری؟ بیل فراموش کردم من احتمال دیدم اون روزم اون پسره نرست سر خدمتش بیا 30 نوردم حالا ده اگر امروز نوم سر بزنه هم صبح یارم سید هم پلاستیک یارم هم بیل ولی احتمال دیدم امروز به سری بزنه قبل یکی بره نه معلوم شاید باید زرد شده اونم ده لا یا رفت سر خدمتش یا باید زرد یا هرچی احتمال دیدم امروز شاید به سری بزنه ده گانومی حالا صبح یارم ولی بازم دستش در نکن تا دیواران درست شده حالا صبح هم خودمون باید و پشتش هم جیل بریزیم که اگه بارونی چیزه
اونه یا پشت کل بنو بجرا فعلا باید درستش کنیم، باید پشتش اول درست کنیم که اگه بارونی چیزی خصوص کاجل یا روزی یازیر اگه او پشتش بیاد آخر با اول پشتش درست کنیم بعد است کم کم کاجلش کنیم باش بازم ها بین ها بس هیچ کنید نه اصلا گوزه یا دیگه برام برسی نامزد چه گوزه قراره که با هم عروسی کنیم حالا بزرم نه بود خواهش واسه تو بچه خیلی بزرم زنده نبود بزرم نشد زن نبود حسن نبود ما دوش نگفتم من دوش با حسن نامه گفتم نه من نیخوام با حسن من حرفتو نیزنه اصلا حرف میزنم من حسن گفتم میخواست ایدم ببازینه که اون چه سال لاغش که مش با اون حساب با اون زف کنه من کاری خدا حال برا هرچی میچن دیگه پر رو تو من حسن بخاره دونم چی کردی که حسن گلت نخواه خاله ایگم خواهشتی کنم برا ما حسن دوش آقای پراتر میدونه با ما با تایر راستی گو اولی بگی چه دوش با گل شیرینی ما بیسی سومه بیرون من نقشه چشینی بیچ ارسی میراث با تام چشی بالا ارسی میراث با اصلا ما رفتیم برا رب ناشته حسن نیگفتم با ارسی نیگم حسن ما کشکیلوتره خب از اینا چی کرده که گلیزه 22 سالشه mis 6 سالش رفته رو نه با حسن اگه بیا اونو بسون خانواده صحبت کردنه خانواده صحبت میگم بگی چند میداری چیزی نمیکنی هی هر روز میخوام میرین من اصلا دوست دارم خش من واش نیام دوستش داره ولی خب نه میخوام بخوام چی نخوام اسمش مسعود اصلا نمیخوام آقا پراتو من مسعود نمیخوام ها مسعود الان داخل زندان ولش کنی حالا زن پلیسی دارم ولش کن حالا زن پلیسی دارم فیلم خجالت بچش چند سالی ما با هم ایما کنم قمارانه که بیابونم بسونه حتما آدم بدیه چه بله چه نه آدم تو خواهد اصلا متوج گفتی آخه شما بی سنده این که نتنه دیگه خامات از دواز کن متمت برشه حتما معلومه خانم اسم مسمه هرچیه ایگو مو اصلا حسن تالان بهت اصلا هر صحبت میکنم گو حسن اومه بی ایرو من ادی صبح شما خواستگار من هم گفتم نیخوامه تو خیلی سنم کم تره
بس هم 3 تا بچه حسن دارم. دارم گویی ها ایخام. ها ایگه من ایخام حتما نیخواد. حتما تا گوشی زنی. نه تو گویی ایخامش من حسن نگو ها. بگو حسن گویی. حسن اول گو ولی بعدش تو گویی ها. چیو؟ زندگی کن بیدی خیلی هستم. زندگی چیه چیده نه بگو عاشق تو یان عاشق نه تو حتما یه کاری الان زنگ زن فیلم او خانمی انچران هم دارم زنگ زن بیاد دستش خب الان من حسن نرفت سربازی خبره باش تماس بگیر اگر تنخواه مشکل تونه حل کسی چون ای رو سارا من تو چی میگی تنخواه نه من هرچی آقا من نیخوامه مثلا خدمش نیایی من هیچ کاری نکردم خدا دونه اینو خوشی نونو سر ارسی میراث هیچ شرده هیچی که نقشه رتم میشم یا خواستگار تمام ارسی شیخه نه من هیچ ارسی نمیخوام ما که مسی زنده ایم تلاش ما بارمون نشست صحبت کردن که ما ازدواج کنیم خب الان خیلی نیخوامش تا این نخواد ستایی با ازدواج کنه نه اصلا کاری خانم بلیش که الان زنگ زنیم من پلیس زنی هر کی خیلی خجالت چشی دست نله ولی به دست هم ننرسم دستم بزنی تا بیام اگل بزنی بیایش ساهنه حال ایگم حالتو نیست مو چند روز پیش ای آقا آقای پراتور رئیس سندین آقا جلوی ما پلیس خواست برم و پدر حسن هم بی دست میگم ننی توفهی که دست دینی؟ حالا یا هر چیم دلم میخواد اصلا باشه بگو اوبس پدر حسن اومد یا سندین آقا جلوی ما خیلی وقت ده نامه بیسترام ما پیش ازار سنده نیم حسن یا چند روز پیش اومد میخواستم نشناختم چند حسنه گو با اون بیمارستانه ایما سنده نیازه هم بسروشیمش خرج با اون صبح شما با دسته گلومه نه من تالا دیمش بینید نه من تو باش کوی چکیمه حتما چیزی گوی به خانم مثلا تا جواب قطعیش نه نه بعد مثلا اگر سیوش نشونده که مثلا اگر حسن دوست داری خود هم زندگی من هیچ علاقه خب ما صحبت کنم باشه که همش زهرا غلط چی زهرا خدا همین من خشم بابا با صحبت کن من هیچ من دیگه رفته من سربازی میرم رفتم نه زنگش بزن هر کاری کنی مثلا هر کاری کنی یا پراتور بزن زنگش من بزن کار کسی دارم من حوصله زنگ به تکلیف من روشن کن و من رفتم تکلیف نیخوام به تکلیفش آب بمانم بیا برم خب زهرا خیلی نیخوامش اول بابرت حسن خوش تکلیف مشخص کن من خیلی با صحبت کنی میگوید علاقه وقت نه خواه خاطر کنه تو خو نیخی خب بابا باش بگی چه نیخوامت همشه که تو من دوش باش گفتم نمیفهمه خب نمیفهمه ده نشون من مردم من سی تاسی دیگه بیا برو هیچ یا نگم تو برو بیا دلم میخوای برو چلو سکارو میری زنونه فهمی؟ بیا برو پام درد که هیچ دور پا میکنی برده بیشوریه باید زنگ بزنیم و پلیس بیا برش همین نه هم او خانمی که رن الان تو اینو من داخل کل بیت اذیتی کنیم پلیس بیا دستگیر شد کنیم شما مادر رو پام دردی چیزی دست مبید کو آقای پراتوسی تو زنی پلیس نیزنی زن بزن آی که مرم زن بزن باید کشته و بوی رو با تیکت کنه نمیرو فهمی؟ تو زیدی تا خانواده نو هراته ایگم برای حسن دوست داری برای حسن دوست داشته من چه کارم بدم نه من تو حسن که دامن دوست ناره بعد از این چند سال یعنی واقعا میفهمی نه کارم با اون بچه هیچ کاری نارم من سه تا بچه دارم به خود بگو سه تا بچه داری دنبال کاره دی برده ده بره آقای پراتور زنگ پلیس ده
اصلا زن پلیس بزن صبحان سنده بردارن برو تو ایده بازی میتونی زنی از این زنارت هم پیانی خب دست هم از ما چه دردومه ببرم من نیفهمی واقعا متوجه نیبی؟ نه اصلا متوجه نیست. دست ما بید کن ما حسن دوست دارمونی که بدونم. آقا تو باید صحبت که اصلا گاهی زبون هم حالیش نیستو نه خانم با خب حسن الان رفته سربازی چطور خواه باید ازدواج کنه چطوری؟ دست نمید که دست من ایشکه نی زندگی ما نخراب که تو اصلا خود خجالت میکشی؟ یه ذره حیا نوری؟ برو کار کنم برو میفهمی سمیرا باباشه بیاره برای باباشه بیار مثل کار ولش که اصلا بتونم نه حرف حسابش تنه قشنگ بشیم نمیگو چیه دقیقه زر نکن همه که ما دنبال مالمانا حسنه اونو تو اشکی گوریزه که حسن فقط ایگو زرا ایگو توچیه ایگو ما هیچ علاقه بار آخر هیوتی ما هیچ علاقه به حسن نارم علاقه ناری همینه بیا بره خوش بگو ما دوشش گفتم ما مجبور نیستم چه من کلبم در نار اومه مرو یکی فکرت آدیش خجالت کشی یه حرف زی نه چه خجالت آم یه چیزنی یه جوری تنکیب منو روشن کنید منو آقا پراتوری یا اگر تیا شد دین مال منال چی بی با آقای مرادی ازدواج چه سرمایش هم 10 برابر هستند نه ده به مشکل خوشه بابا حسن نه چاشکی بدو ایگو بو آم نبود یا بشین سرزاد ایجه هیچ کاری نیتی انجام بدی فهمیدی هیچ کاری نیتی انجام بدی دست خورد کردی دست این که بود فهمی ولش که خالا حسن داخل زندان است کاری دوری مادت بیشوریه بیشوریه خاش نریزم تو خجالت میکشی فهم ناری نکن نه فهم ارداشت خیال روزگار نبی ایره زندگی میکردی این زنده چرا یه حال روزگار باید خود هم نیو تو زمان برداشت چه از خردی خب برا پافینه که حال روزگارم باید برادر نه حسن خره که گلت نمیخوره خب خری چه با هستنی برادر سنت بالا تا بچه داری برادر حوصله نوارم حالا بابا سمیرا خوابه بتا یا روزان که میرین یا آدمی بهتره میریا برای دست و سرم ورده خواهم برای داخل دوست نمی باید بمیری همین رو باید حق تو همین هر بلای سرد یا حق تو همین رو زندگی کنی دونی؟ حق منه خب برادر حق من همینه حق تو همینه فعلا چه ته دست پای زنی هیچ کنی خواهی برادر نه من دست پای نیزنم من به اندازه کافی دارم خب آدمی که دوست دارم اون تو گولیزه فهمی؟ خب باشه برادر حوصله مسر وقت ایگو ما هیچ جا نیرم بیا برو بابا آقا پراتو زن پلیسته خب هرچیگان خانمه خواه مراعات چکنان خوش برات نیره خب من مراعات اصلا حالیم نیم زنگ بزن هر کی دوست داری زنگ آقا پراتو به اردو زنگ داشتی نه هر کی دوست داری صدرا زنگ داشتی باش من دوربین قطع کنم زنگ پلیس بزنم بیا نه حالا تو بجرش تا پلیس بیا حالا بجرش تا پلیس بیا اصلا منطق حالیش نیو بی و میری بهتر بیا بیشور خره حالا شر او دیهونش واپسه چرا به اوشه بیاره گرفتاری بیام من متسا شده چیزی نزید میکنه اساسا مکیل عملیتنا نایج اساسا میتونه بیشتر باش شده الان دیشون من باید چه فراری من بی اساسا ملیتنا نایج من دیم اومد سمت کلبه ولی خدا نیت احسان تو نوید کنم چون خیلی اصلا بی منطقیه بلای سرتی و زورش همته بیشتر بید اصلا من حسن خسن نگه چون من نامزد دارم حسن همته درو چه بید
پخش دیش خود دوشومه بیرو اصلا نگه چه ما این دارم من نامزد دارم نونم اصلا نونم شاید اصلا دی رفته بیونه الکی برداشته بود دیش هم بخواد پیل به ویو الکی بگه نامزد شد نونم شادن میکنه اصلا آن شور ناشته بود ادب همین ناشته نگم بود ده حسن که رفته داخل این شاید دیش بخواد کار بکردی مثلا اموال بهش مال خوشبی رفته بیونه ورده بگه نامزد شد نونم الا ولی به هر حال باید قضیه تمام ببره اصلا میز علاقه و اصلا اصلا آدم دیگه متوجه نیبویه علاقه اصلا رفته تا 2 ماه دم اگر دین مشکل مو حل نبود که سنه در نتیسن جور کنی حتی خود انجا تحویل بی بعضی رفتار دقیقه داخل زنده آرامش داری داخل اصلا نیاز سنه در نی بردارن از این عامل بیشوره سنه سی برنه آورده داخل کلبه نصیبه نپوتنه اصلا پا مادر دو بزنیم چمن آتیش در بردم شون دخواد مش داخل من اوام وجوش میانه خیلی به درد اومد آخه دیام بده دارایی بایست تخته نبین کاری ما کورونه چه شدی تو دوباره میری سیز خزالندی چشی؟ تو زنده من خلاص الا بام راه بیمارستان و به خاطر این قضیه رای بیام بیمارستان من اصلا باید تنش ناسون خبر الان حسن امیر من ردش نشردم بیر نربی خاطر دوباره به خزالندی چشی؟ ما همش به خاطر تنه میخوام سودا جامو ور داده مثل تا بچه دارم رفتی دوه برداشت شدی لمنه چه من زیر دیواره مپام دردی چه من کنم دست بستم ورده هی اذیتم نکنی بگی خواه کلبه ندرست کنم بچه علم بیارم من زنده کنم سیچی این اذیت میکنم ما اصلا قصد اذیت شدن تو چه خانواده ما نه الان موزینه جام خوش انتخاب شده بی تو مزینه ما نه الان جام صبر و بگو خامش آقا پراتور خوش شاهده حسن و ما ایرو ما اصلا گون حسن سنش و ما کمتره سربازن هم سه تا بچه دارم این حرف میفهم هم متوجه این حرف خب من متوجه الان مقصر مخ نیستم مخ شما وجنی من یکی دانه دوست دارم اسمش مسعودی هم زندانه بلند تلاش کنم چه هنه آزاد کنم همین سبتیگان او سنت وجیرو نونم وجیرو سنتنه وجیرو میریتنه نه وجیرو خب خب همون سنت تا یه ماده بیشتر فرصت میام چون اون سنت وجیرو تو بوده فقط دست خسته خانواده مبرده خواهشم میگم کار خانواده نه خواهشنده او دوره نیام مزام نه بو جود مزام نه بو خود مزام نه فقط هر وقت حسن و امیرو بگم منی خامش تا تمام مشکل بود اصلا من نگفتی رفته و رفت امیر رفتی اصلا تو رفتی داخل کلبه اوست رفتی بس دین مکلان رت نهایت زیدیت همه سن رت نهایت تو خانواده من رت نهایت الان بوم را داخل بیمارستان طبعا الان رفتی داشتی همش به خاطر بیمارستان اومدت مزنده ما کلا همه سن رت نهایت باید اذیتم شدی خجالت میکشی تو فاطمه این زندگی فاطمه من پام زنده ایش که نیست مادر مزام تو میبونه اونها مزامن معلومه رفتی این دوار چه من نظر من دیواره خوات آمی چی سن باید نستش خورد کنی براده خجالت بکش خجالت بکش با هیا همیشه تا بسات هم میکنی خجالت میکشه ایگاری فهمه باشه برن آدم زندان مردم آیتی اینه تلده هرچه هرچیش بوی شاشه اینو گردن مو
بابوش خوش از قبل مریضی داشت رابطه تو داره خیلی خوش اگه مریضی قلب داره فقط تقصیر منه همه چی تقصیر منه نه نه زیاده جو بخوان شورشه درالن فینجاشون ایسنشون پلیز تایسه گم خانم انگنا دارن گم زن پلیس نزد به خاطر همون سند ایما فعلا خواهم یه نگم خاطر همون سند به من خواست زن یا پلیس نزدم فقط ترسوندمش هرچی خواستم ای باش حرف زنم برای اصلا حالیش نبی او یکی حالا باز یکی یه کمی بهتر بی اصلا چه من اینقدر و در دومه اینقدر اذیت رو بیرمه اصلا آدم بعضی آدم اصلا شعور ناره قرار نونم یه روزن که میرین یا یکی ده یا یعنی هر روز باید یکی بیای رو دعوا کنه باید داده اصلا خبری صاحب کلبه نه پیداش نچردی؟ صاحب کلبه نه فکرم زنگ استرام گوشیش خاموشه نونم اصلا جریان استرام نه صاحب کلبه نه بزرگی خوبی منه اصلا ایدش اداره نیش اداره خیلی زنگش زنم خاموشه نونم اصلا جریان استرام یا خدای نکرده اتفاق سی خوش واسه یا دلیلی داشته کلبه نویل کرده رفته گوشیش خاموش کرده نونم اصلا من اونو بخاطر سنه شاید هم مثلا جریان استش پیشی اومده و مجبور کلبه نویل کرده بود گوشیش هم و ترس خاموش کرده بود اصلا سیبل کوکیلر خراب بود والا تمام دوربین قطع کنم غذا تا بخوام روزنده هوا خیلی تاریکه بفینه که من بتونم برندم او یه چی دارانسید نه او حالا دست خواب شد نه ده خیلی تاریکه فقط بعضی چه دوربین قطع کردیم بابران یه مقدار ده هیزان بیاری لباسن من کلر چسید جد چی کاری بیچرده که کدوم سیلی رو اشکالی رو بیام آدرینا نرفتی؟ الیاس نه؟ امروز زیاد وقت نکردم تا رفتم این لباس لین دوختم طول کشی سانتی مصیبت یه رو تنجابی نرفتی یه ستاری همشو بزنی در موقع خودسی برای تا ما بگم که اگر میری هم نداشتیم و باید سرباز یا ماهی کنیم برای سرش ایگون نیرویه این که نیم صبح برفتیم این زندان سری محصول بزنیم نه صبح خیلی بود چون باید تا دقیقه یکی دو روز باید کار دلش بدادم حالا تو این کوش صبح برشاد بود باش دادم من ساعت ملاقات چنده ارم نبی باید یه روز قشنگ برم پیگیر کارده شگم 35 ساعت یا 2 روز بیاد یه وقت ملاقاتی بجرم هم دیدم سیبت یه رو خیلی تنجابی تنوی نمیشون برم محصول بینم که ناداییسی که نه یا همه با این عروسی چردمه یا با آقای منادی آیتی فکر نه فکر خیلی که المیری نرفته بود درباره جریانم روزی هیچی نگفته بود همه زندان ایده فیلم میکنی اصلا؟ فیلم چه؟ ایگون که مثلا ویدیو بجوری؟ نه داخل اصلا دم چلانتری که راستی اصلا دنی بود گوشی دمتی سونم به خبرت داخل خود تا من ده کم کم دوربین قطع کنم تا بیننده خداحافظی کنم شو هم رو بیم